امشب در 24 سرنوشت جمهوری اسلامی در دستور کار سفر رئیس جمهوری آمریکا به چین. پرونده جنگ با ایران از موضوعات اصلی گفتگوهای ترامپ. رسانه‌ها از همکاری واشنگتن و پکن برای تسلیم تهران میگن. تایید رسمی در اسرائیل از سفر محرمانه نتانیاهو به امارات در میانه جنگ با جمهوری اسلامی. گزارش‌ها از هماهنگی و همکاری سازمان‌های نظامی و امنیتی دو کشور خبر میدن. نگرانی دولت از افزایش بی‌سابقه تورم و گرانی در ایران. پزشکیان میگه بدون تامین کالا نارضایتی عمومی اوج میگیره. و آغاز شکل‌گیری اجماع جهانی برای مقابله با تهدیدات نظامی ایران. نشست ناتو با حضور بحرین، قطر، کویت و امارات برگزار میشه. از استودیوی ایران اینترنشنال این 24 است با فرداد فرهزاد. بینندگان ایران اینترنشنال در ایران و سراسر جهان سلام و وقت بخیر. با ادامه تنش میان آمریکا و جمهوری اسلامی و سرنوشت نامعلوم جنگ با ایران، دونالد ترامپ برای سفری 2 روزه به پکن پایتخت چین رفته. گمان میره پرونده جنگ با ایران یکی از محوری ترین موضوعات گفتگو میان دونالد ترامپ و شی جین پینگ رئیس جمهوری چین باشه. بنابر بعضی گزارش‌ها احتمال میره واشنگتن و پکن تلاش تازه و مشترکی برای وادار کردن تهران به عقب نشینی و پذیرش شروط جدید بکنند. آرش آرامش، حقوقدان و کارشناس امنیت ملی از واشنگتن به ما پیوسته. آقای آرامش، در این موضوع جنگ ایران و بسته شدن تنگه هرمز، خب چینی ها هم بسیار ذی‌نفع هستند، به خصوص که بخش بزرگی از انرژی اونها از کشورهای حاشیه خلیج فارس میاد. چقدر فکر میکنید که پکن میتونه مهره کمکی باشه به آمریکا در راه یافتن یک راه حل با جمهوری اسلامی؟ میتونه مهره کمکی باشه، در اون شکی نیست. بله، چین یکی از بزرگترین خریداران اون نفتی است، گازی است که از تنگه هرمز رد میشه. ولی بهتر نبود آیا که با یک راهبرد درست و منسجم و منظم، نه با شلکن سفت کن ترامپی، میتونست ایالات متحده هم فشار بر جمهوری اسلامی رو بیشتر میکرد، هم حکومت رو ساقط میکرد، متوقف نمیکرد ضرباتش رو به رژیم، و از اون طرف هم میتوانست فشار رو به چین دو چندان بکنه. دلیلی که الان آقای ترامپ داره از چین یک رقیب و یک دشمن، فقط رقیب نیست، چین بالاخره یک رقیبی است که متخاصم هم هست، تا جایی که میتونه دارد کمک کرد به جمهوری اسلامی. در محوری میفته که چین هست و روسیه هست و کره شمالی هست و جمهوری اسلامی. ایالات متحده تونسته ونزوئلا و سوریه و اینها رو از این محور خارج بکنه. ولی چه خوب بود که اگر ایالات متحده با یک سیاست درست و معقولی که ترامپ میتونست در پیش بگیره که نگرفت، کار رو میکرد که نه تنها چین به عنوان یک بزرگ منطقه، یک به قول معروف میانجیگر، یک بازیگر بین المللی اینجا به بازی نمی آمد، بلکه فشار مضاعف براش بود برای تامین انرژی. و به نظر من یک شکست راهبردی، اشکال بزرگی بود از سیاست ترامپ. بله، خیلی کار خوبی کرد، خامنه‌ای رو کشت، بیت رهبری رو با تبدیل کرد به خاکستر، سران تروریست سپاه رو بسیارشون رو کشت، بسیاری از سران مجرم این حکومت متوحش جمهوری اسلامی رو کشت. باید ادامه میداد. ولی خب میگم این واژه تغییر رژیم انگار در فرهنگ لغت هم ترامپ، هم چپای افراطی، هم بگیم هم ترامپولاهیا، هم طرفدارای جمهوری اسلامی مثل نایاک و اینها، یک واژه کثیفی شده، و به خاطر اینکه بله، به خاطر تجربه بدی که بوده در زمان جنگ عراق و افغانستان. ولی مگر تغییر رژیم در آلمان غربی، مگر تغییر رژیم در ژاپن، مگر تغییر رژیم از تایوان و غیره و زالک بگیرید نه همه بد بود؟ مگر تغییر رژیم در شیلی یا تغییر رژیم در اسپانیا بد بود؟ مگر تغییر رژیم در پرتغال بد بود؟ مگر تغییر رژیم در این همه نمونه های مختلف حکومت های فاسد کمونیستی طرفدار اتحاد جماهیر، چه خودشون در اتحاد جماهیر چه در بلوک شرق، از جمهوری چک بگیرید تا رومانی و از مولدوای شوروی بگیرید تا ارزم بزرگ کشورهای آسیای میانه مثل قرقیزستان و قزاقستان، مگر تغییر رژیم در گرجستان اینها بد بود؟ نه خیر، نبود. ولی خب نمونه عراق و افغانستان و لیبی که دوستان همه دوست دارن سر اون داد بزنن و بگوین بله هر تغییر رژیم اینطور هست، این رو تبدیل کرده به واژه پلید. بگم سر حرفم،
آقای ترامپ اینجا اشتباه بزرگ محاسباتی کرده. اون فشاری که از طرف بیس یا پاسگاه اجتماعی خودش اومد برای متوقف کردن جنگ و اینکه هدف نهایی نداشت و اینکه یکی از اون خلبان ها هم ثابت شد دیگه، داشت کم کم جنگ به جایی میرسید که آقای ترامپ میگفت دل و جربزه دادن هزینه رو نداره. خب این به نظر من بزرگترین اشتباه بود. آیا موقعیت ایالات متحده الان قوی تره یا 1 ماه و نیم 2 ماه پیش که در اوج زدن مواضع جمهوری اسلامی بود؟ یک چند هفته بود تازه اون مادوروی ونزوئلا رو کتبسته آورده بود ایالات متحده و کشورهای مثل اسرائیل و حتی کشورهای اروپایی با اون ارزم بزرگ شما هم نوا بودن و کشورهای خلیج فارس هم صدا بودن و کشورهای خلیج فارس. این که میرید به چین، به رقیب اصلیتون میگید لطفا بیا کمک کن فلان کارو بکنیم، شما عملا دارید اون رو تبدیل میکنید از یک قدرت منطقه‌ای به یک قدرت بین‌المللی، کاری که دقیقاً میخوام جلوش رو بگیریم. دقیقاً میخوام جلوی توسعه و نفوذ چین رو در آمریکای لاتین، در خاورمیانه، در اروپا، در آفریقا بگیریم و این کاری باید ایالات متحده بکنه. روزی باشه که به غیر از ایالات متحده یک کشوری مثل چین یا خدا نکرده روسیه ابرقدرتی باشه، واقعا فاجعه خواهد بود برای دنیای بدون ملل و البته همچین روزی بعید است، ولی ایالات متحده همیشه اون یک ابرقدرت خواهند بود. ولی اگر میگم حتی چین از این قدرت بیشتر هم بگیرد و بشه یکی از 2 ابرقدرت، به مراتب مشکلات بیشتر خواهد بود. فکر نکنید حتی در ظاهر هم از حقوق بشر اینها دفاع خواهند کرد، کاری خواهند کرد که روی رقبای سابق ایالات متحده اینا سفید خواهند کرد. در اصل اشتباه بزرگه. آقای ترامپ هم میره اونجا براش فرش قرمز میندازن و میان شعار میدن و از میشم خوشش میاد دیگه، چیزی که براش در اروپای غربی یا کشورهای دموکراتیک توسعه یافته نمیکنن، چون فرهنگ بت پرستی شخصی ندارن کشورهای دموکراتیک. ولی میره اونجا در چین براش 200 تا دانش آموز آوردن، مثل این دانش آموزا بودن که میان در ایران این هم تظاهرات میکنن، چون خوشش میاد. و متاسفم واقعا روزی من ببخشید حرفتون رو قطع میکنم آقای آرامش. هر انتقادی بر چین باشه، دست کم در این لحظه که داریم صحبت میکنیم چینی‌ها دائم میگن که میخوان در جهانی زندگی بکنن که قانون محوره، به خصوص احترام به قوانین بین‌المللی. به شکلی فزاینده، اما جمهوری اسلامی یک حکومت یاغی است، نه فقط در مقابل ایالات متحده آمریکا. بسیاری از کشورهای حاشیه خلیج فارس هم به اشکال مختلف در جریان این جنگ ضربات زیادی از جمهوری اسلامی خوردن. نه فقط در جریان جنگ، همین پیروز کویتی‌ها چند نیروی سپاه پاسداران رو دستگیر کردن. آیا به قول آمریکایی‌ها ایران تپه‌ای هست که چین بخواد در اونجا جانش رو از دست بده، یا فکر میکنید که چینی ها هم کلافه هستن از این روی کرده تهران؟ چینی ها تا حدی کلافه هستن، ولی تا جایی که بتونن استفاده میکنن از ایران برای ضربه زدن به ایالات متحده. البته من میدونم سوالی که شما پرسیدید به عنوان خب بالاخره روزنامه‌نگار بی‌طرف و روزنامه‌نگاری که بالاخره باید سوال بکنه کاملا درک میکنم، ولی شاید اینکه چین طرفدار یک دنیای قانون مداره جوکی بیش نیست. چین سالهای ساله که دارد قوانین تجارت جهانی و تجارت بین‌المللی رو در او تقلب میکنن. چین سالهای سال است که دارد دزدی مالکیت معنوی میکند از ایالات متحده. سالهای سال است که دارد خلاف قوانین و مقررات بین‌المللی دست به دست به قول معروف فرام کردن تسلیحات نظامی میکند. سالهای سال است که دارد به پلیدترین حکومت‌ها در این زمین، مثل کره شمالی، مثل روسیه پوتین، مثل جمهوری اسلامی، مثل ونزوئلا سابق، مثل سوریه سابق کمک میکند. اینکه قانون مدار است نه خیر، بالاخره حرف چین دقیقا مثل حرف کشوری مثل سوئد یا دانمارک نمیمونه. نه، یک قدرتی است که دارد از قدرت منطقه‌ای تبدیل میشه به قدرت بین‌المللی. ولی میگم اون موقع که بیاد حتی یک سری ارزش‌هایی که حتی بگیم مثلا ایالات متحده و غرب هم ظاهری ارزش‌ها را، حقوق بشر، نمیدونم فلان، اینطور نیست. در همین چین علنا اومدن یک عده‌ای رو به قول معروف نسل کشی کردن، این اویگورها یا ویگرز به انگلیسی. علنا بدون هیچ معذرت خواهی آمدن اینا رو ریشه‌کن کردن از روی زمین. یه دیزی آمدن سالهای سال اطفال دختری که اونجا به دنیا آمده اینا زندگی به گور میکردن بدون اینکه آب از آب تکون بخوره. یک همچین حکومتی رو ما باش در طرف هستیم و حکومتی که بسیار راحت زندانی سیاسی میگیرد، میزند، میکشد و با پاسخگو هم نیست. آقای ژی 2 نفر از فرمانده‌های سابق ارتش خودش رو، مقامات بالا رتبه ارتش رو محکوم به اعدام کرده و اصلا و ابدا هم شفافیت در این قضیه نیست. اتفاقا نمیفته در یک کشور متمدن، سیاسی متمدن، منظورم از فرهنگ تمدن چین نیست، ولی منظورم از لحاظ قانون مدار بودن که میگم قانون مدار نه قوانین بین‌المللی اونها رعایت میکنن نه واقعا قوانین چینی رو. آقای ترامپ به عنوان یک شخص اصلا و ابدا آنچنان قدرت رو در ایالات متحده نداره که کسی مثل ژی، یک شخص
در چین همچون شاید آقای ترامپ هم دوست داشته باشه به صورت یک شخص واحد و فرد همچون قدرتی داشته باشه، ولی ما اینجا نهاد داریم، قانون داریم، ساختاره مختلف داریم. هیچ وقت اجازه نخواهد داد ترامپ یا هر کسی، بایدن، اوباما، هر کسی بخواهد اون به قول معروف نفوذ و اون قدرت و اون سلطه رو داشته باشه یک کسی مثل ژی در چین داره. به خاطر همین اینا زنگ خطرهای بزرگه. و بعدم اینکه یه اتفاقی که میفته خیلی موقع به خاطر اینکه با متحدین دموکراتیک خودش ایالات متحده مشکل داره، نباید بیفته توی به قول معروف دوستی و رفاقت با کسانی که از سر به قول معروف خانه از پای بست ایران است. دوستی با چین، دوستی با کره شمالی، دوستی با امثال روسیه. بله ممکنه اروپای غربی و ایالات متحده سر بسیار از مسائل مشکل داشته باشن، ولی اون چیزای فرهنگی پایه یکیه. دموکراسی هستن، کشورهای لیبرالن، مخالف رو کمرش خورد نمیکنن، استخواناش رو خورد نمیکنن، اجازه آزادی سیاسی میدن، اجازه میدن مذاهب مختلف در این کشورها آزاد باشن، اجازه میدن زنان، مردان، کودکان حقوق خودشون رو داشته باشن، دگرباشان، دگراندیشان. این در چین اینطور نیست. و موقعی که تمجید میکنه ترامپ از کسی مثل ژی، واقعا آدم انگشت به دهان میمونه. ولی همینه دیگه، بالاخره میگم آقای ترامپ موقعی که میاد خامنه‌ای رو میکشه و موقعی که میاد جلادان جمهوری اسلامی رو یکی یکی سرنگون میکنه، جای تمجیدش باقیه و جای تشکرش دست مریزاد. ولی اینجا هم باید گفت الان کاری که داره میکنه اشتباهه، دورش به چشم ایالات متحده خواهد رفت. باید یه کاری میکرد که هم حکومت جمهوری اسلامی الان شکست خورده بود، همین که این کنترل تنگه هرمز آنچنان به دست میگرفت که الان کشوری مثل چین برای تأمین سوختش و تأمین نیاز انرژیش به پای ایالات متحده میافتاد. چرا از خاک 3 جزیره رو تا منطقه حائل ایجاد نکرد؟ بالاخره هزینه داره، ولی این هزینه رو شما این همه دادی. یکی میگم ادامه آقای ترامپ یک دفعه وایساد. چرا؟ چون پاکستان ازش خواست. این چیزایی است که میگم تاریخ حالا خودش قضاوت خواهد کرد، ولی اگر داریم با آقای ترامپ ازش تشکر میکنیم بابت چند کار حسنه، این کارم نگاه کنیم. حکومت اسلامی هنوز اونجاست، هر روز داره جوون اعدام میکنه. ولی خب اگر انتقادی از آقای ترامپ کنید، خدا نکرده ترامپ اللهیا خیلی ناراحت میشه. ممنونم از شما. آرش آرامش حقوقدان و کارشناس امنیت ملی از واشنگتن با ما. خبرنگارمون سمیرا قرایی هم از کاخ سفید به ما پیوسته. سمیرا، چند ساعتی است که آقای ترامپ وارد پکن شده. سفری است که بسیار حاشیه داره. 1 ماه پیش قرار بوده انجام بشه، به خاطر همین جنگ ایران به تعویق افتاد و همین الان هم که با 1 ماه تأخیر داره انجام میشه به شدت زیر سایه جنگ ایرانه. همینطوره، زیر سایه جنگ ایران هست. بحث تنگه هرمز، محاصره دریای ایالات متحده، همه اینها سایه انداخته بر این سفر. 6 هفته به تعویق افتاد. آقای ترامپ شب گذشته ساعت 8:30 شب بود که رسید به پکن. الان اونجا 2:30 صبح 2:45 بامداد هست و انتظار میره از 4-5 ساعت دیگه دیدارهای آقای ترامپ شروع بشه. مفصل پنجشنبه براش برنامه چیدند. آقای اسکات بسنت وزیر خزانه‌داری هم پیش از این تیم آقای ترامپ عازم پکن شده بود. انتظار میره که توافق‌های کلان تجاری امضا بشن. در ایرفورس وان آقای ایلان ماسک بود، آقای هوانگ از کمپانی انویدیا بود و از بوئینگ، از مسترکارد، از ویزا، از همه اینها یک هیئت بزرگی از مدیرعامل‌های شرکت‌های مهم آمریکایی آقای ترامپ رو همراهی می‌کردند. در نتیجه انتظار داریم که یک بخش عظیمی از سفر روی اینها متمرکز باشه. یک مقدار تحلیلگران صحبتاشون متفاوته. بسیاری میگن که ایران سرفصل دیدار ترامپ شین نخواهد بود و بسیاری هم از اون سمت میگن که اتفاقا بسیار بحث ایران تعیین کننده خواهد بود و از اون سمت بحث تایوان. این دوتا بین این 2 رهبر راجبش زیاد صحبت خواهد شد. جمعه صبح هم همچنان دیدارها، مراسم چای، اینها ادامه داره و آقای ترامپ هم برخواهد گشت جمعه بعد از ظهر به وقت محلی. اما در رابطه با بحث جمهوری اسلامی، بحث تنگه هرمز، اون چیزی که اینجا رسانه‌ها، تحلیلگران می‌نویسند اینه که آقای ترامپ ممکنه که در رابطه با تایوان تا یه حدودی کوتاه بیاد. این هراس حداقل اینجا وجود داره. 14 میلیارد دلار تسلیحات نظامی کنگره ایالات متحده تصویب کرده که آمریکا به تایوان بده. این رو بعد آقای ترامپ امضا بکنه. هنوز این رو امضا نکرده.
ازش راجع به تایوان پرسیدن، گفته که آقای شی 67 مایل با تایوان فاصله داره، من 9500 مایل. در نتیجه این صحبت ها رو که آقای ترامپ میکنه، اینجا این ترس ایجاد شده که ممکنه تایوان رو ایالات متحده بخواد آسان بگیره بحثشو و از اون سمت آقای شی کمک بکنه به باز شدن تنگه هرمز. ولی نکته اینجاست که هم ایالات متحده هم چین جفتشون منفعت دارن از باز شدن تنگه هرمز. اینکه تنگه هرمز بخواد باز بشه نفعش برای چین هم خواهد بود و اینطور نیست که صرفاً آقای شی بخواد یک کار مهمی رو برای آقای ترامپ بخواد انجام بده. و از طرف دیگه بحث کشورهای منطقه هم هست، کشورهایی که چین از اونها هم داره نفت میگیره، روابط گسترده داره. یادمون هست در رابطه با جزایر سگانه موضع چین با اون کشورهای حاشیه خلیج فارس، کشورهای GCC چگونه بود. از 24 ساعت گذشته 4 تا شناور، هم تانکر نفتی هم کشتی کارگو از اونجا رد شدن. از عربستان سعودی یکیشون میومده، یکیشون به امارات متحده عربی میرفته. همه اینها، این بازی‌های مختلف، بازیگران مختلف در کارن، در جریانه. و یک نکته مهم رو آقای آرامش به بحث مادورو اشاره کرد. اقدامی بود که مارکو روبیو دیشب در ایرفورس وان انجام داد و به نظر میرسه پیام بسیار مهم و قاطعی رو با این اقدام که یک حاشیه بسیار ساده به نظر میاد به دولت شی فرستاد. آقای روبیو همون لباسی رو به تن کرده بود، بلوز شلوار ورزشی خاکستری نایکی که آقای مادورو به تن داشت وقتی که نیروهای ایالات متحده او رو بودن از ونزوئلا و آوردن. و به این ترتیب آقای روبیو اینجا اینطور داره برداشت میشه که یک پیام برای چین داشت راجع به یار غار چین آقای شی و راجع به مادورو و اینکه ایالات متحده با ونزوئلا متحد نزدیک چین چه کرده. ممنونم از تو. سمیرا قرایی، خبرنگارمون از کاخ سفید. تلاش تازه در سنای آمریکا برای صدور قطعنامه‌ای با هدف کاهش اختیارات جنگ رئیس جمهوری به نتیجه نرسید. این در شرایطی بود که 3 سناتور جمهوری‌خواه هم به این قطعنامه رأی مثبت داده بودند. همزمان حدود 20 تن از نمایندگان کنگره آمریکا با نوشتن نامه‌ای 2 حزبی از دولت بریتانیا خواستند به تصویب قانون به رسمیت شناخته شدن سپاه پاسداران به عنوان یک سازمان تروریستی که مدت‌ها به تعویق افتاده بود سرعت بده. مرضیه حسینی خبرنگارمون از کنگره آمریکا با ماست. مرضیه، علیرغم همه تلاشایی که بیشتر خب طبیعتاً دموکرات‌ها دارن انجام میدن، به نظر هنوز نتونستن توفیق معناداری در کنگره به دست بیارن. هنوز نتونستم، ولی آمارها گویا یک تغییر بسیار بزرگ هست. فرداد این قطعنامه امروز فقط 1 رأی نیاز داشت که تصویب بشه و در طول تمامی این 6 بار و 7 باری که این قطعنامه به رأی گذاشته شده هیچ وقت انقدر نزدیک نبود، انقدر مولی نبود تصویب شدنش. یعنی اگر یکی از دموکرات‌ها، یعنی هم آقای فترمن، این از این قطعنامه حمایت می‌کرد و 1 نفر دیگه غایب بود، این قطعنامه عملاً تا به حال تصویب شده بود. اگرچه آقای ترامپ میتونه این رو وتو کنه، اما رفع وتو یعنی شکستن وتوی آقای ترامپ هم باز کار خیلی غیر ممکنی به نظر نمیرسه، حداقل نه در بازه زمانی فعلی، اما 6 ماه آینده و بعد از نتیجه انتخابات میان دوره‌ای اگر به نفع دموکرات‌ها باشه به نظر یک گزینه محتمل به چشم می‌خوره. اما کسی که از جمهوری‌خواها، یعنی در واقع صف جمهوری‌خواها به نوعی شکسته شد، جمهوری‌خواهانی که به شدت از ترامپ در این جنگ حمایت می‌کردن دونه دونه دارن ریزش می‌کنن. دلایل متعددی داره، اما اینکه این خانم مورکاوسکی چرا از صف جمهوری‌خواهان خارج شد بر من خیلی جالب بود، به خاطر اینکه این خانم همونی هست که دیروز رسما میگه ما اصلا باید بریم یک قطعنامه جدا تصویب بکنیم که به ترامپ آزادی عمل در این جنگ بدیم. چرا نظرش عوض شد؟ من فکر می‌کنم دلیلش این بود. دیروز که آقای هگزت اینجا بود، به آقای هگزت گفت ما می‌خوایم برای شما یک قطعنامه تصویب بکنیم که شما دستتون باز باشه در این جنگ. آقای هگزت گفت با تشکر، اما ما هیچ نیازی به این قطعنامه شما نداریم. گفتش که ترامپ فرمانده کل قواست، ما درست جنگ رو متوقف کردیم ولی هر موقع که دلمون بخواد می‌ریم دوباره شروع می‌کنیم و اصلا کنگره رو اونقدر جدی نمی‌گیریم. در واقع به زبان بی‌زبانه گفت و من فکر می‌کنم اونجا بود که به این خانم برخورد و امروز رفت برای اولین بار علیه این قطعنامه، در واقع به نفع این قطعنامه رأی داد. اما نظر جمهوری‌خواهان هم مهم هست. سناتور لینزی گراهام جالب بود، من امروز برای اولین بار دیدم که آقای گراهام بادیگارد با خودش آورده کنگره آمریکا. اصلا رایج نیست، به خاطر اینکه کنگره فضای امنی داره و حتی در نزدیک سالن رایدهی هم که سناتورها تنها میرن، آقای گراهام با 2 تا بادیگارد گنده داشت حرکت میکرد که قطعا به خاطر جنگ ایران هست. با خبرنگارها هم یه صحبتی کرد که ببینیم.
فکر میکنم تمرکزش روی رسیدن به نتیجه است. بله، من نگرانش هستم، اما در جنگ جهانی دوم هم ما باید پیروز میشدیم. الان هم باید مقابل ایران پیروز بشیم. البته منظور از پیروزی اینه که مطمئن بشیم ایران به سلاح هسته‌ای دست پیدا نمیکنه. نباید اجازه داد تروریسم رو گسترش بده. این حکومت 47 ساله که بدون کنترل عمل کرده. رئیس جمهور درست میگه که باید روی نتیجه نهایی تمرکز کرد. نتیجه‌ای که جهان باید دنبالش باشه، بخوادش و براش دعا کنه اینه که ایران دیگه بزرگترین حامی حکومتی تروریسم نباشه. ایران نباید هیچ وقت دوباره توانایی هسته‌ای به دست بیاره، چون اگه بهش برسه ازش استفاده میکنه. این یک رژیم مذهبی شبیه نازی هاست که اگر بمب هسته‌ای داشته باشه از اون استفاده میکنه. پس بله، میدونم دردناکه، میدونم مردم تحت فشارن، اما رئیس جمهور حق داره. از جمهوری خواها شنیدیم، از سناتور لینزی گراهام، از دموکرات ها هم اگه بگم این آقای تیم کین که اصلا ابتکار این کار رو خودش به دست گرفته، امروز با خبرنگارها صحبت کرد، گفت خب ما انتظار داشتیم که این صف جمهوری خواها زودتر بشکنه، اگرچه ما هنوز صبور هستیم، میبینیم که آروم آروم دارن به دموکرات ها ملحق میشن. گفت اینها هم حالا نزدیک انتخابات هست، برن سفر بکنن به ایالت های خودشون، برگردن، آروم آروم میفهمن که هزینه این جنگ وقتی که به آرای خودشون تاثیر بگذاره به چه معناست و میان و میبینیم روزی که سنا مقابل ترامپ بیسته و اجازه ادامه حملات به ایران رو به شخص ترامپ نده. این حرفی بود که سناتور کین به من زد. در کنار این آخرین خبری که خودت هم اشاره کردی این هست که یک نامه فرستادن اینجا در کنگره آمریکا، فرستادن به پارلمان بریتانیا، یعنی به همتایان بریتانیایی خودشون، و با اونها گفتن که عملکرد سپاه پاسداران رو که می‌بینید اینها رو در لیست گروه‌های تروریستی خودتون اضافه کنید. ممنونم از تو. خبرنگارمون مرضیه حسینی از کنگره آمریکا. دفتر نخست وزیر اسرائیل تایید کرده که بنیامین نتانیاهو در جریان جنگ اخیر با ایران به صورت محرمانه به امارات سفر کرده و با محمد بن زاید دیدار داشته، سفری که به گفته مقامات اسرائیل به گشایشی تاریخی در روابط دو طرف منجر شده. رادیو ملی اسرائیل میگه این اولین بار نیست که نتانیاهو به امارات رفته، اما نخستین دفعه است که دفتر نخست وزیری این موضوع رو تایید کرده. همزمان رسانه‌های اسرائیلی گزارش دادن مقامات ارشد موساد و شین بت هم طی ماه‌های گذشته چند نوبت به امارات رفتن و درباره جنگ و مسائل امنیتی همکاری نزدیک داشتن. خبرنگارمون اردوان روزبه از استودیوی ما در واشنگتن به ما پیوسته. اردوان، دیگه فقط شایعه نیست، خود دفتر نخست وزیری هم این رو تایید کرده. به نظر میرسه که روابط اسرائیل امارات متحده عربی وارد یک فاز بسیار جدیدی شده که شاید خیلی فراتر از چیزی است که در ابتدای توافق ابراهیم خیلی‌ها انتظارش رو داشتن. در واقع توقع اصلی که در بحث توافق ابراهیم، یعنی پیمان ابراهیم، وجود داشت مسئله نزدیکی کشور اسرائیل به کشورهای عرب منطقه برای کاهش تنش‌ها بود که در افقش میشد باز شدن یخ سیاسی بین اسرائیل و این کشورها رو دید. اما مسئله‌ای که امروز داره مطرح میشه، یعنی دیدار آقای بنیامین نتانیاهو با شیخ زاید رئیس کشور امارات در شهر العین در نزدیکی عمان، نشان دهنده چیزی فراتر از این حرفا هستش. CBS در گزارش خودش با طرح همین مسئله میگه که این در واقع یک پیشرفت تاریخی محسوب میشه، چرا که نه تنها دیداری نتانیاهو رو حالا دفترش داره به طور رسمی مطرح میکنه، چیزی که به نظر میرسید برای افقهای دور حتی پیش بینی میشده، حالا CBS داره میگه که جنگی که جمهوری اسلامی در اون درگیر شده و به راه افتاده و حملات جمهوری اسلامی به نوع این دو کشور رو به هم بسیار نزدیک کرده، به اندازه‌ای که آقای نتانیاهو رو به شهر العین در امارات برده. اما نکته دیگری که در این بحث شاید اهمیت پیدا میکنه دیدارهای آقای بارنیان رئیس موساد هستش که دست کم 2 دیدار از کشور امارات داشته. رؤسا و فرماندهان شاباک یعنی سازمان اطلاعات و امنیت اسرائیل هم از این کشور بازدید داشتن و محصول کار حداقل این بوده که اسرائیل در یک برنامه‌ریزی گنبد آهنین رو در منطقه در واقع هوای امارات هم مستقر کرده که این نشان دهنده این هستش که حالا وضعیت فراتر از فقط همکاری‌های سیاسی محسوب میشه و از نظر تایمز آف اسرائیل
این یک نوع ورود به یک فاز تازه از ارتباط نزدیک اطلاعاتی و امنیتی حساب خواهد شد. حالا افق‌هایی که پیش رو خواهد بود چیست؟ نکته اول این هستش که از نظر رویترز این ارتباط باعث این شده که ایالات متحده آمریکا به طور مستقیم نیروی مستقیم و مرتبط با خودش رو در امارات خواهد داشت که کمک بسیار زیادی برای حفظ امنیت منطقه‌ای خواهد کرد. نکته دوم ارتباط باعث این خواهد شد کشورهای عرب دیگر منطقه هم تا همین حد به اسرائیل نزدیک بشن و نکته مهمتر و سوم این هستش که عملاً جمهوری اسلامی دستهای اسرائیل رو در فاصله چند کیلومتری خودش در خاک امارات خواهد داشت، چیزی که حالا میفهمیم چرا جمهوری اسلامی یکی از اهدافش خشمگینانه کشور امارات متحده عربی در چند روز گذشته بوده و حاضر به پذیرش هیچ چیزی در مورد این کشور نبوده. روشن میشه که عملیات‌ها، حتی بعضی از عملیات‌ها به رهبری اسرائیل برای حمله امارات به خاک ایران انجام شده. ممنونم از تو. اردوان روزبه، همکارم از استودیوی ما در واشنگتن. در ادامه تلاش‌های ناتو برای مقابله با تهدیدات جمهوری اسلامی، بلومبرگ میگه بحرین، کویت، قطر و امارات متحده عربی برای حضور در جلسه بعدی ناتو در ترکیه دعوت شدند. نشسته که گفته میشه بررسی جنگ ایران به ویژه امنیت دریانوردی در تنگه هرمز و درگیری‌های منطقه‌ای از محورهای اصلی اونه. بنا به گزارش‌ها هدف اصلی این جلسه تقویت امنیت منطقه و کاهش اختلاف نظر متحدان اروپایی و آمریکاست. فرزین ندیمی، پژوهشگر ارشد امور دفاعی امنیتی در مؤسسه واشنگتن از همین شهر، به ما پیوسته. آقای ندیمی، مشخصه که کشورهای حاشیه خلیج فارس به شدت ضربه خوردن از جنگ ایران و اسرائیل و ایالات متحده آمریکا، ولی یک صدای منسجم یک پارچه ندارن. آیا الان نشانه‌هایی وجود داره که به خصوص به واسطه متحدان اروپاییشون شاید اگر دوباره درگیری صورت بگیره یک موضع متحدتری داشته باشن؟ خب البته شورای همکاری خلیج فارس که خیلی سال پیش به وجود اومد دقیقاً به خاطر اینکه یک صدای هم مشترکی به وجود بیاره و حتی صحبت از ایجاد یک نیروی رزمی مشترک بود که برای مدت کوتاهی هم به وجود اومد. سپر خلیج اسمش رو گذاشته بودن، ولی به خاطر اختلافاتی که بین این کشورها وجود داشت عملاً هیچ وقت این صدا یک پارچه نشد و همیشه این اختلافات پررنگ بود. حالا در یک شرایط جدیدی که پیمان ناتو متوجه شده که امنیت منطقه یورو آتلانتیک و امنیت منطقه خلیج فارس واقعا با هم گره خورده و باید یه فکری برای زنده کردن یک سری مسیرهای ارتباطی و راههای تبادل نظر به صورت فعال بین کشورهای خلیج فارس و همینطور ناتو به وجود بیاد که خب بهترین پلتفرم برای این کار زنده کردن اون ابتکار همکاری استانبول هستش که در سال 2004 به وجود اومد با شرکت چند کشور خلیج فارس، کویت، قطر، بحرین و امارات. البته عربستان و عمان به این ابتکار پیوستند، ولی به وجود اومدن این ابتکار در سال 2004 باعث شد که یک جلسه بین این کشورها و ناتو انجام بگیره، ولی از اون به بعد کاملا به فراموشی سپرده شد و حالا یک فرصت جدیدی ظاهرا به نظر به وجود اومده که دوباره این ابتکار احیا بشه و یک مسیری برای آموزش، ابتکارات آموزشی، تبادل اطلاعات و همینطور به ویژه همکاری در زمینه‌های امنیت انرژی، امنیت زیرساخت، حفاظت از زیرساخت‌های حساس و همینطور همکاری‌هایی در مورد امنیت کشتیرانی در منطقه به وجود بیاد. خب الان بهترین شرایط است. در این حال خب سیگنال هم میتونه هم به ایالات متحده باشه که واقعا کشورهای اروپایی ناتو در زمینه امنیت کشتیرانی دارن فعال میشن در منطقه خلیج فارس و تنگه هرمز. از طرف دیگه هم میتونه سیگنال به ایران باشه که ناتو به امنیت منطقه خلیج فارس و امنیت انرژی در اونجا متحده و داره ابتکاراتی رو با کشور منطقه آغاز میکنه. موضوع سعودی رو چطوری میشه فهمید آقای ندیمی؟ برای که الان گزارش دیروز رویترز رو داشتیم، از یه طرف میبینیم سعودی ها در جریان جنگ حتی عملاً وارد شدن، حمله کردن به
مواضع جمهوری اسلامی، ولی از طرف دیگه به اشکال مختلف حتی به واسطه پاکستانی ها سعی میکنن راپروشمانی بین ایران و ایالات متحده برقرار بکنن، برخلاف اماراتی ها که خیلی رویکرد روشن و مشخص و جدی در مقابل تهران دارن. چطور میشه فهمید نقشی رو که ریاض میخواد بازی بکنه؟ دقیقاً عربستان سعودی همیشه اگر اقداماتی به صورت تهاجمی در دفاع در مقابل پرتاب موشک‌ها و درون‌های ایرانی در زمان جنگ انجام داده، همواره یک در بازی هم باقی گذاشته که در صورت آمادگی ایران بتونه یک ارتباط دیپلماتیک رو با ایران حفظ بکنه. همیشه اینطور بوده و فکر میشه انتظار داشت که در آینده به همین ترتیب باشه. حملاتی که عربستان انجام داده، هیچ اطلاعاتی در مورد اینکه آیا این حملات به خاک ایران هم بوده وجود نداره، برخلاف امارات که میدونیم که میراژهای 2000 اماراتی به پالایشگاه لاوان دست کم حمله کردن و خساراتی به وارد کردن. حملات هوایی عربستان تا حالا دانسته این است که این حملات متوجه گروه‌های شیعه اشرالشعبی و گروه‌های شیعه که تشکیل دهنده اشرالشعبی هستند در خاک عراق بوده که به دستور ایران به مرکز نظامی ایالات متحده در خاک عربستان و پایگاه هوایی عربستان حمله کردن با درون و واکنشی که عربستان نشون داده به صورت مستقیم علیه این گروه ها بوده. هنوز من اطلاعاتی ندیدم که عربستان به خاک ایران حملات هوایی انجام داده باشه. خب این اگر چنین اتفاقی افتاده باشه، واقعا از رفتار معمول عربستان مقداری به دور هست که خیلی جانب احتیاط رو حفظ میکنه، ولی میشه انتظار داشت که اگر وضعیت جنگی دوباره برگرده و دوباره حملات موشکی به منطقه خلیج فارس شروع بشه با تعداد زیاد، میشه انتظار داشت که این بار عربستان نقش فعالتری داشته باشه. ممنونم از شما. فرزین ندیمی، پژوهشگر ارشد امور دفاعی و امنیتی در مؤسسه واشنگتن. بلومبرگ گزارش داده بارگیری نفت از پایانه اصلی صادرات نفت ایران در جزیره خارک متوقف شده و طی چند روز گذشته هیچ نفتکش اقیانوس پیمایی در این منطقه دیده نشده. این گزارش همینطور حاکی مخازن ذخیره نفت خارک در حال پر شدنند و اگر همه مخازن به ظرفیت کامل برسن، ایران ممکنه ناچار به کاهش بیشتر تولید نفت بشه، موضوعی که به نوشته بلومبرگ بخشی از اون از قبل هم آغاز شده. ایمان ناصری، مدیر بخش خاورمیانه شرکت FGA و مشاور بازار نفت از دبی به ما پیوسته. آقای ناصری، پیشتر هم رئیس جمهوری آمریکا گفته بود که به زودی تأسیسات نفتی ایران در خارک ممکنه لوله هاش منفجر بشه به خاطر اینکه نمیتونن نه اون رو دیگه ذخیره بکنن نه صادر بکنن. اگر واقعا الان این گزارش بلومبرگ هم درست باشه، چه معنایی داره برای طولانی مدت برای صنایع نفت ایران؟ یا اگر کاهش بدن دوباره میتونن به اون ظرفیت قبلی برگردن؟ بله، این موضوعی هستش که ایران با تأخیر شاید حدود 2 ماه یا بیشتر داره به جمع تولید کننده های نفت خاورمیانه که عراق به عنوان اولین کشوری که تنها چند روز بعد از شروع جنگ آغاز به بستن چاه‌های خودش و کاهش تولیدش کرد و بعد کویت، امارات، عربستان، بحرین و قطر همه به این جمع پیوستن و اگر به شکل درصدی نگاه بکنید، ما عراق و کویت رو با بالاترین درصد کاهش تولید، چیزی حدود 60% از تولیدشون کم کردن در طی چند ماه گذشته و بعد کشور امارات رو داریم با چیزی بالای 40% و عربستان با بالای 20%، نزدیک 25%. بنابراین ایران هنوز به این جمع ملحق نشده و یواش یواش داره به اون جایی میرسه که اونها در چند ماه گذشته مشغولش بودن، یعنی کاهش تولیدش به دلیل پر شدن مخازن روی خشکی. مخازن روی آب هم میشه در واقع کشتی هایی که باز ایران آخرین کشوری بود که در واقع این امکان رو داشت، چون کشورهای دیگه خیلی جلوتر اقدام به توقف بارگیری کشتی ها کرده بودند به دلیل اینکه خطر
در واقع عبور از تنگه رو به پیش رو داشتن. ایران میدونیم که تا حداقل اوایل اپریل به راحتی نفت خودش رو بارگیری و صادر میکرد. شاید حدود یک ماهی هستش که این صادرات خیلی کند شده و بارگیری هم کند شده. حالا بعضی روزها ممکنه متوقف هم شده باشه به کلی، اما این به این معناست که در واقع روند بارگیری کشتی‌ها اول متوقف میشه، بعد هم روند در واقع مخازن روی خشکی هم به یواش یواش پر میشن و بعد میرسه فاز کاهش تولید و بستن چاه‌ها. این که حالا لوله‌ها میترکه که یه تعبیر نادرستی بود، اما چاه‌ها و در واقع تولید رو باید کاهش بدن و این همونطوری که گفتم همه این کار رو انجام میدن و وقتی که کاهش تولید انجام میدی در واقع معمولاً باید اقداماتی رو در نظر به اصطلاح انجام داد برای اون چاه‌ها که بتونن دوباره با باز کردن این در واقع تولید و از سرگیری تولید بتونن از همون ظرفیت همونقدر تولید بکنن. این دیگه بسته به نوع چاه، نوع میدان، نوع مخزن و طول عمر مخزن داره که چقدر از ظرفیت قبل از این بستن و البته با طول مدت بسته شدن هم بستگی داره. اگر که چند روز تا چند هفته باشه این خیلی معمول هستش، در به اصطلاح تعمیر نگهداری هم این اتفاق میفته، اما اگر چند ماه یا بیشتر باشه بخشی از اون ظرفیت همونطور که گفتم بسته به نوع میدان، نوع مخزن و طول عمرش میتونه دیگه بر نگرده به مدار، که این البته سوالی هستش که برای کشورهای دیگه منطقه هم که لنجای ما از ما میپرسن و فرق میکنه میدان به میدان، کشور به کشور و این میتونه از چند درصد به اصطلاح تک رقمی تا حدود 10% این ظرفیت بر نگرده و ایران البته این رو تجربه کرده. سالهای 2012 به بعد که تحریم‌های اولیه امریکا در دوران اوباما اومد، ایران به شدت تولیدش کم شد و اون بار یه چیزی حدود 400,000 بشکه در روز از ظرفیت به اصطلاح آفشور یا دریایی خودش رو ایران از دست داد و دیگه الان تولیدش هیچ موقع به اون حد قبل از در سالهای 2010 و 2011 برنگشت. در خود سرزمین اصلی آیا مثلا ظرفیت پالایشگاهی وجود نداره که بتونن این مازاد تولید رو در داخل خود ایران استفاده بکنن یا پالایشش بکنن در این شرایط پیچیده؟ خب ایران ظرفیت پالایشی حدود 2 میلیون بشکه در روز نفت خام خودش رو کاملا در واقع داره با نفت خودش تأمین میکنه و بقیه کشورها همونطور که گفتم وقتی میگم عراق مثلا 60% افتاده، اون 40% دیگه بقیه در پالایشگاه خودش در حال فراورش هستش برای تأمین فرآورده‌های داخلی. حالا عراق مشکل اینو داره که فرآورده‌های مازاد هم داشتش که اونها رو هم دیگه نمیتونه در واقع ظرفیت پالایشی خودش نمیتونه کامل استفاده بکنه چون فرآورده هم نمیتونه صادر بکنه، اما ایران این مشکل رو نداره چون تقاضای در واقع داخل تقریبا برابر ظرفیت پالایشی خودش هستش و همین کار رو ادامه میده. بنابراین از تولید 3.5 میلیون بشکه در روز نفتی که در ماه فوریه و مارس تقریبا در حال تولید بود، ایران اگر نتونه کشتی رو بارگیری بکنه و صادر بکنه و مخازن داخلی هم دیگه پر بشن، که این البته هنوز چند هفته حداقل پیش رو طول میکشه تا مخازن پر بشن، در اون موقع باید تولیدش رو بندازه به 2 میلیون بشکه در روز که ظرفیت داخل است، اما ظرفیت مازادی نداره که بخواد حالا بیاره وارد مدار بکنه و در واقع نفتی که قبلا صادر میکنه رو داخل فرآورش میکنه. ممنونم از شما. ایمان ناصری، مدیر بخش خاورمیانه شرکت FGA و مشاور بازار نفت از دبی. در ایران مسعود پزشکیان در واکنش به تورم و گرانی‌های بی‌سابقه از وزارت جهاد کشاورزی خواسته برای کنترل قیمت‌ها همه توانش رو به کار بگیره. رئیس جمهوری ایران با اشاره به تشدید تحریم‌های آمریکا گفته هدف اصلی ضربه زدن به اقتصاد ایران و افزایش نارضایتی مردمه. پزشکیان گفته ایجاد تقاضا بدون تامین کالا به نارضایتی عمومی منجر میشه. پزشکیان پیشتر گفته بود کشور به شدت به صرفه‌جویی نیاز داره. سیامک جوادی، مدرس و پژوهشگر اقتصاد مالی در دانشگاه تگزاس به ما پیوسته. آقای جوادی، چیزی که پزشکان میگه خیلی درکش دشوار نیست، اما چه راهکاری با شرایط فعلی جمهوری اسلامی در پیش داره؟ درود بر شما.
این اگه یادتون باشه توی قبل از اون ماجرای جنبش سبز کروبی صحبتی که گفتش که از کدام خزانه، الان هم صحبت اینه، حالا رو کاغذ به صورت تئوریک میشه این حرف رو زد، ولی واقعا از کدام خزانه؟ منابعی برای این کار ندارن. ببینید جناب فرداد، بر اساس پژوهش‌های اقتصادی جمهوری اسلامی رو ما الان میتونیم به عنوان یک حاکمیت شکننده، یه فراجایل استیت طبقه بندی بکنیم، به این معنی که از ارائه طیف گسترده‌ای از خدمات اولیه قاصر یا اثر بخشیش بسیار محدوده و با ریسک بالای فروپاشی و نارضایتی اجتماعی مواجهه. یه تعریف آکادمیک در رابطه با یک حاکمیت شکننده است و دقیقاً داره جمهوری اسلامی رو توصیف میکنه. خب درآمد ارزی که ندارن، از محل فروش نفت بسیار محدود شده، وصولش هم محدود شده. از اون طرف درآمد مالیاتی هم ندارن، فضای کسب و کار واقعا خوابیده. خب بانک مرکزی منابعی نداره که به صورت روال گذشته بخواد مداخلاتی انجام بده که بازار رو کنترل بکنه. چیزی که واضحه اینه که اگر این اقتصاد بخواد دوباره برگرده رو ریل، جمهوری اسلامی مجبوره که از موضعش کوتاه بیاد و یک تغییر جهت 180 درجه‌ای بده. اگه تغییر جهت رو نده که نمیده، بر اساس تمام شواهدی که ما داریم، ما از نقطه بی بازگشت عبور کردیم و یک بحران تمام عیار اقتصادی کلام، ماکرو اکونومیک کرایسیس به معنی واقعی کلمه در حال شکلگیریه و توی یک حاکمیتی که مثل جمهوری اسلامی که تو تله شکنندگی قرار گرفته، ابزارهای متعارف اقتصادی دیگه رهگشا نیستن. من واقعا شرایط رو خیلی وخیم میبینم و چشمانداز جالبی هم وجود نداره با توجه به تحولاتی که داره تو منطقه اتفاق میفته. شما حتی تو مذاکراتشون که نگاه میکنید میبینید اولویت اینا به هیچ وجه جمهوری اسلامی اولویتش مردم یا اقتصاد نیست. در رابطه با جلوگیری از حمله اسرائیل به حزب الله صحبت میکنن. کاملا مشخصه اولویت کجاست. از ایران و منابعش مثل یک ابزار برای پیش بردن اهدافشون دارن استفاده میکنن. واقعا نگرانی واقعا زیاده برای من که این چه اتفاقی در نهایت میخواد بیفته. من خوشبین نیستم. هیچ به قول معروف سنجه اقتصادی وجود نداره که به شما نشون بده که یک کرسی امیدی وجود داره. نه منابع دارن، نه وضاحت مالی و یا تمایل سیاسیشو دارن که بخوان کاری بکنن. بعضی از کریدورهای جمهوری اسلامی هم خب طبیعتاً تضعیف شده، احتمالاً از بین رفته، مثل امارات متحده عربی. خیلی از کشورهای حاشیه خلیج فارس دیگه روابط حسنه‌ای یا حتی روابط معمولی هم با تهران ندارند و نخواهند داشت. اگر جنگ همینطور فرسایشی بشه، محاصره ادامه پیدا بکنه، چه شکلی از اقتصاد رو میشه برای ایران متصور شد؟ آیا به سمت کره شمالی شدن میره؟ ببینید حالا اینکه دقیقاً به سمت کره شمالی شدن میره یا نه جای بحثه، ولی میشه یه پارامترایی رو برشمرد. خب مثلا کاملا ما میدونیم که به سمت ابرتورم در حال حرکت خواهیم بود، به دلیل اینکه منابعی برای مقابله با تورم وجود نداره و تامین مالی کردن جنگ در جایی که منابع ارزی وجود نداره با چاپ پول و استقراض از شبکه بانکی و بانک مرکزی انجام میشه و اینا تورمزاست. خب این همین تله شکنندگی که من میگم همینه، یعنی ترکیب این موارد، سوء مدیریت، بالا رفتن بدهی دولت و به طور همزمان نبودن عرضه. خب ابرتورم خواهیم داشت، به طور متناظر پول ملی سقوط میکنه، دلاریزه شدن رو خواهیم داشت. همین الان خیلی از مراودات اقتصادی با دلار دیگه داره انجام میشه و خب شما شبکه بانکی سقوط میکنه، ارزش پول ملی کاهش پیدا میکنه، ابرتورم خواهیم داشت. 1 میلیون شغل از بین رفته و این تازه یک برآورده. خیلی ها معتقدن که عدد خیلی بیشتر از این حرف هست. خب و اون مالتیپلایر افکتش هم اگه بهش اضافه بکنیم، به نظر من ترکیب اینا میشه همون ماکرو اکونومیک کرایسیس یا همون بحران کلان اقتصادی که صحبت کردم، که یه بحث کاملا آکادمیکیه که دقیقا ما تمام پارامتراشو داریم میبینیم که در حال حاضر در حال شکلگیری هستن. ممنونم از شما. سیامک جوادی، مدرس و پژوهشگر اقتصاد مالی در دانشگاه تگزاس. و ممنونم از شما که بیننده برنامه 24 امشب بودید. قبل از پایان برنامه بگم که در دقایق گذشته جی دی ونس، معاون رئیس جمهوری آمریکا در کاخ سفید، درباره مذاکرات واشنگتن و تهران گفته بدیهیه که این مذاکرات بسیار حساس هستند
اما گفته که با جرد کوشنر و استیو ویتکاف تلفنی صحبت کرده و همینطور با تعدادی از به گفته و دوستانمان در جهان عرب. فکر میکنم ما در حال پیشرفت هستیم، اما همه اینها بستگی به این داره که ایران چقدر بتونه خواسته های رئیس جمهوری آمریکا و خط قرمز اون رو مد نظر قرار بده. ممنونم که بیننده 24 امشب بودید. برنامه رو کمی دیرتر میتونید دوباره در یوتیوب ایران اینترنشنال هم ببینید.